بسم الله الرحمن الرحیم. ما میخوایم توضیح بدیم که اتصالات لوله پوتیلین و نحوه اتصال به لوله یک دوم رو که همون خانگی هست توضیح انجام میشه. ما نحوه برش هم انجام بدیم. خب اهرم رو که فشار میشه فشار میدین، برش رو انجام میدیم. خب این رابط هست برای دو تا لوله که قطع شده باشه متصل بشن، به این صورت به هم متصل میشن. خب نوع این لوله منتهی بشه و سر دیگه که به صورت رزوه‌دار هست و به یک و نوع دیگر هم که یک سر اون به صورت رزوه‌دار است و یک سرش که لوله متصل میشه، بیشتر برای اتصال شیر آب به کاربرد داره که لوله متصل بشه. خب به این صورت که وقتی که رابط رو باز میکنیم خودش به ما آموزش رو میده، یعنی این طرز قرار گرفتن خب طرز قرار گرفتن این اتصالات رو نشون میده. بدین صورت هست. خب ما الان اول لوله رو به صورت منظم اول به همین ترتیبی که در داخل خود لوله وجود داشت اینها رو خب به این صورت اول این چرخان، بعد اهرم بعدی و این به صورت برعکس، یعنی این دو تا سطح صافشون رو هم قرار میگیره و بدین صورت. خب نکته خیلی مهم این لاستیک برای جلوگیری از نفوذ آب و نشتی خیلی مهم است و اصل کار همین لاستیک هست. خب این لاستیک باید کامل داخل این لوله قرار داده بشه. الان اتصال انجام شد، فقط ما باید این پیچ رو ببندیم. خب صفر میکنیم. به هیچ وجه، بازم تاکید میکنم، به هیچ وجه به هیچ عنوان از لوله گیر استفاده نکنید، چون باعث نشتی آب و خرابی میشه. یا از به هیچ وجه استفاده نکنید، کاملا ممنوع هست و باعث نشتی آب میشه. خب میتونیم یک شیر آب رو به این وصل کنیم و این یک اتصال خیلی ساده برای شیر آب است. خب ما میتونیم اینجوری قرار داده میشه، یا ما میتونیم لوله سفید رو، همون یک دوم پی وی سی رو به متصل کنیم. خب
اتصالات. که بدون نیاز به اتو یا وسیله خاصی با دست میتونیم اتصالات رو انجام بدیم. به این صورت هست که یک لاستیک، من باز شده رو، خب این لاستیک رو میبینید، خب نمای نزدیکتر. خب این لاستیک اول این چرخان قرار میگیره، بعد حلقه اول، حلقه دوم و این لاستیک حلقوی. لاستیک حلقوی نقش جلوگیری از نشتی آبه که خیلی مهمه، توجه کنید. بعد داخل این سوراخ قرار بگیره کاملا، اگه قسمتی ازش بیرون باشه باعث نشتی آب میشه. خب ما فشار میدیم، الان داخل قرار گرفته. خب حلقه اول، حلقه دوم و تمام. الان کاملا ضد میتونیم استفاده کنیم و نگران این نباشید اگه آب نشتی داد میتونین خیلی راحت این کار رو انجام میدیم و همونجا آب قطع میشه دیگه. مثل لوله سفید، همین لوله سفید یک دوم نیست که نیاز به اتو یا ابزار خاصی یا برق یا موارد خاص دیگه وجود داشته باشه. به همین سادگی برای نکات که بیابونی هست دسترسی به برق نزدیک، چون خیلی مهم هست نشون بدم به دوستان. خب باز میکنیم به طور کامل. خب این حلقه لاستیک هست، این حلقه دوم، حلقه سوم و این اتصال دهنده. خب ما بدین صورت، حتی من مواردی بوده که چشمم زیر گلولای بوده، چشمم ولی چون میدونستم چطور اینها رو اتصال بدم و متصل. در لوله یک دوم ببینید بدین صورت هست. در لوله یک دوم برای رابط از این استفاده میشه، برای رابط دو تا لوله. خب این رابط هست، به این شکل قرار میگیره. خب بدین شکل. خب برای زاویه 90 درجه از این زانو استفاده میشه در لوله یک دوم. خب برای حالت پلی‌اتیلن از این استفاده میشه که دقیقاً اتصالات داخلیش همین مورده که توضیح دادم. و مواردی هست که ما